سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. همیشه فکر میکردم که عشق واقعی رو پیدا کردم، اما وقتی که روزی زودتر به خونه برگشتم زندگیم به کابوس تبدیل شده بود. من حمید هستم و چند سالی میشه که زندگی مشترکم رو با سمیه شروع کردم. سمیه آخرین بچه خانواده‌شون بود. خانواده سمیه مثل خانواده ما توی شهرستان زندگی میکردن. خاله مادرم سمیه رو به مادرم معرفی کرده بود. منم که تازه سربازیم تموم شده بود و تو رشته تحصیلی خودم که یه رشته فنی بود تو شرکت خودروسازی مشغول به کار بودم. از حقوق خودم هم راضی بودم و میتونستم باهاش نیازهای خودم رو برطرف کنم. چند مدتی که کار کردم تونستم با پسندازی که داشتم و با مقداری که پدر و مادرم کمکم کرده بودن برای خودم یه خونه نقلی خرید کنم. من خودم تو دوران مجردی دوست دختر داشتم، اما بعد از سربازی چون از محلمون رفته بودن به یه شهر دیگه‌ای ازش خبری نداشتم و به خاطر همین کم کم فراموشش کرده بودم. به مادرم گفته بودم بذار زندگیمو سر و سامون بدم، بعدش میخواید برید برای این دختر خواستگاری برید، ولی اول بذار مستقل بشم بعد. مادرم هم گفت باشه پسرم، ما تحقیقات خودمون رو انجام دادیم، تو هم اگه دوست داری میتونی یه روز قرار بذاریم که اون دختر رو ببینیم. خاله مادرم با مادرش توی یه خیریه دوست شده بودن. از اونجا سمیه رو شناخته بود و به ما معرفیش کرده بود. مادر منم چون روی سلیقه خالش مطمئن بود قبول کرد و بعد این پیشنهاد به من داده شد. من بعد از خرید خونه تصمیم گرفتم که همراه خانوادم به خواستگاری سمیه برم. بعد از اینکه رسم و رسومات خواستگاری رو به جا آوردیم و جواب مثبت رو گرفتیم، به من یه کاری داده بودن که باید انتقالی میگرفتم و به یه شعبه دیگه میرفتم. منم دیدم چون حقوقش بالاتره قبول کردم. سمیه هم حرفی نزد و قبول کرد. ما مجبور شدیم خونه ای رو که تازه خریده بودیم بفروشیم و نزدیک محل کارم یه واحد دیگه بخریم. توی این فاصله مراسم ازدواجمونم گرفتیم. سمیه کم کم جهیزیه‌شو آورد و تو خونه جدیدمون چید. بعد از اینکه زندگی مشترکمون رو شروع کردیم تازه فهمیدم که سمیه قبلا کسی رو تو زندگیش داشته که یه روز خوش با اون داشته. اولش خیلی ناراحت شدم، ولی بعدش با خودم گفتم خب چه ربطی داره، تو زندگی منم یکی بوده، عیب نداره، هرچی بوده دیگه گذشته و از اینکه این قضیه به این مهمی رو زودتر به من نگفته بود ناراحت شده بودم، ولی خب دیگه حرفی نزدم. این خونه ای رو که تازه خریده بودیم یه مقدار قسط داشت، چون هم بزرگتر از اونجا بود هم جای بهتری بود. من مجبور بودم برای اینکه بتونم قسطاشو بدم 2 جا کار کنم. سمیه هم توی سالن مشغول به کار شد. من بعد از ظهرها تو فروشگاه دوستم کار میکردم و آخر هفته رو یه روز تعطیل بودم. همیشه به سمیه میگفتم نیاز نیست که تو کار کنی، ولی سمیه میگفت اینطور رو بیشتر دوست دارم و حس بهتری دارم. منم وقتی که میدیدم حس بهتری داره دیگه چیزی نگفتم. ما یه ماشین داشتیم که گذاشته بودم زیر پای سمیه و خودم بدون ماشین بودم، چون دلم نمیخواست که زنم با تاکسی به محل کارش بره و برگرده. دلم میخواست سمیه راحت رفت آمد کنه و احساس خوبی داشته باشه. من دیگه عاشق سمیه شده بودم و حسابی بهش وابسته شده بودم. روزها همینطور میگذشت تا اون شب لعنتی، اون شبی که زندگی و افکار منو زیر و رو کرد و به کابوس زندگیم تبدیل شد. من اون شب خیلی خسته شده بودم.
وقتی که دیدم مشتری نداریم به دوستم گفتم من امشب زودتر میرم خونه. اونم گفت برو. من ازش خداحافظی کردم و به سمت خونه به راه افتادم. وقتی که رسیدم خونه سمیه داشت دوش میگرفت. تا اومد بیرون و منو دید انگاری که ترسیده بود. یکم مکث کرد و گفت تویی؟ کی اومدی؟ بهش گفتم چیه سمیه؟ چرا منو دیدی رنگت پرید؟ مگه روح دیدی؟ گفت نه بابا، مگه آدم از شوهرشم میترسه؟ همینطور که حرف میزدیم یه دفعه دیدم وسط اتاق سایه افتاد. به خاطر همین بود که ترسیدم. فکر کردم که دزد اومده. خندم رو شکستم و گفتم مگه دزد جرأت داره تو خونه ای که عشق من از پا بذاره؟ باید از جونش سیر شده باشه. سمیه خندید و سریع خودشو به اتاق خوابمون رسوند. شروع کرد به مرتب کردن تخت. منم پشتش رفتم تو اتاق و کنار در وایسادم. وقتی که دیدم تخت به هم ریخته گفتم سمیه واقعا تو تا حالا خواب بودی؟ بعد شب رو چطوری میتونی بخوابی؟ گفت آره خواب بودم. حالم زیاد خوش نبود. سردرد شدیدی گرفته بودم. حال و حوصله شام درست کردنم نداشتم. بعدم رو کرد و به من گفت راستی تو چرا حالا زود اومدی خونه؟ منم گفتم خسته بودم. امشب رو زودتر گفتم بیام خونه که یکم بیشتر استراحت کنم که صبح سر حالتر برم سر کار. سمیه دوباره گفت آخه من که شام آماده نکردم. امشب میشه شامو از بیرون سفارش بدیم؟ منم دیگه چیزی نگفتم. پیش خودم گفتم حتما که نباید هر شب برا من شام آماده کنه. خب یه شبم پیش میاد که حسشو نداشته باشه. بعدم رفتم و شماره فسفوتی سر خیابون رو گرفتم و غذا سفارش دادم. بعدم رفتم یه فیلم گذاشتم که کنار غذا خوردن یه فیلمم نگاه کنیم. از وقتی که سمیه نشست استرس زیادی داشت. گوشیشو گرفته بود دستشو یه لقمه غذا میخورد و یه مقدار چت میکرد. به روی خودم نیاوردم تا اینکه غذامون تموم شد. رفتم و روی مبل نشستم روبروی تلویزیون. سمیه‌ام رفت نشست اون سمت مبل. بهش گفتم چرا انقدر با فاصله نشستی؟ گفت از این زاویه بهتر میشه تلویزیون رو دید. گفتم باشه، اگه اونجا راحت تری اشکالی نداره، همونجا بشین. اما من متوجه بودم که اصلا حواسش به فیلم نبود. همه سرش تو گوشیش بود و یک سره چت میکرد. تا اینکه عصبی شدم. بهش گفتم با کی داری چت میکنی؟ گفت با دوستام. یه گروه زدیم با اونا دارم چت میکنم. بهش گفتم کدوم دوستات؟ آخه این موقع شب اینا کار و زندگی ندارن؟ شوهر و بچه ندارن؟ گفت وا این چه حرفیه میزنی؟ مگه مردم باید از ما اجازه بگیرن که کی به زندگیشون برسن که دست به گوشی بزنن؟ دوباره بهش گفتم آخه من این فیلمو گذاشتم که دوتایی با هم ببینیم. خب تو کاری به اونا نداشته باش. گوشی تو بذار کنار، بیا کنار من بشین یا من میام کنارت. وقتی که دید دیگه بهش حسابی حساس شدم که اگر نیاد کنارم بشینه من میرم و سر از کارش در میارم، گوشیشو گذاشت کنار و اومد کنارم نشست. حساس شده بودم و منتظر بودم تا صدای پیامک گوشیش بیاد. ولی اون زرنگ‌تر از من بود. گوشیشو سایلنت کرده بود. منم دیگه چاره‌ای نداشتم و توجهی نکردم. ولی خب فکرم حسابی مشغول شده بود. همین که گوشیشو گذاشته بود کنار اومده بود کنارم نشسته بود برام یه دلگرمی بود. بهش گفتم الان بهتر شدی؟ گفتی سرت درد میکنه. سرت بهتر شد؟ گفت آره. وقتی که دوش گرفتم یکم بهتر شدم. بهش گفتم اگه خوابت میاد بریم بخوابیم. امشب که از این فیلم چیزی ندیدیم. بذار فردا شب دوباره میذارم. گفت آره. راستش با اینکه امروز همش خواب بودم ولی بازم خستم. حس میکنم که اصلا نخوابیدم. پاشو بریم بخوابیم. بلند شدم و رفتم تلویزیون رو خاموش کردم و رفتم تو آشپزخونه
که یه بطری آب بردارم و بذارم کنار تختمون. بطری رو گذاشتم روی میز کنار تخت. وقتی که خواستم دراز بکشم تخت بوی عطر مردونه میداد. اولش احساس کردم شاید اشتباه میکنم، شاید عطرای خودمه، ولی یکم که حساس شدم دیدم من اصلا چنین عطری ندارم. بوی اون عطر متفاوت با عطرای من بود. وقتی که مطمئن شدم که بوی عطرای خودم نیست بهش گفتم سمیه عطر تازه خریدی؟ گفت نه. چطور مگه؟ گفتم هیچی، همینجوری پرسیدم. دیگه ذهنم حسابی به هم ریخته بود. رفتم تو فکر لحظه ورودم که سمیه داخل همون بود و منو دید و رنگش پرید. رخت خواب آشفته‌ای که سری و دستپاچه مرتب میکرد. حالا بوی عطر مردونه. حسابی عصبی شده بودم. فکرم هزار راه میرفت، ولی بازم خودم رو کنترل کردم. پیش خودم فکر میکردم که اصلا امکان نداره این افکار پوچ رو بخوام باور کنم. سمیه که عاشق منه و اهل این حرفا نیست. تو فکر و خیال خودم بودم که نفهمیدم کی خوابم برد. دیگه دمدمای صبح شده بود که از خواب بیدار شدم. مثلا من اون شب زودتر اومده بودم که بخوابم. با صدای زنگ ساعت از خواب پریدم. خواستم برم یه دوش بگیرم و سر حالتر بشم که برم سر کارم. ولی تا رفتم داخل حمام تو لباسای رختچرکای سمیه یه لباس خواب دیدم که مدت‌ها بود سمیه اونو حتی برای خودم هم نپوشیده بود، اما داخل رختچرکای همون بود. بازم یه علامت سوال توی ذهنم ایجاد شد. چرا اون لباس اونجا بود؟ چرا گذاشته بود که بشوره؟ دوباره افکارم به هم ریخت. بازم افکار منفی به سراغم اومد. به هر صورتی بود یه دوش گرفتم و اومدم بیرون. وقتی که اومدم بیرون از سمیه پرسیدم اون لباس قشنگت که خیلی وقت برام نپوشیدی تو رختچرکا بود. تو که خیلی وقت اونو نپوشیدی، پس چرا گذاشتی اونجا که بشوریش؟ سمیه گفت آهان اونو میگی؟ مونده بود توی کمد، بوی نم گرفته بود. منم وقتی داشتم کشوی لباسامو تمیز میکردم، وقتی که دیدم بوی بد گرفته گفتم بشورمش که اگه خواستم بپوشم برات بوی نم نده. بهش گفتم باشه اشکالی نداره، اما من که حرفشو باور نکرده بودم. تا خود شب با خودم کلنجار رفتم و حرف میزدم. داشتم دیوونه میشدم. من عاشق زنم بودم، اما حالا دیگه شک به دلم افتاده بود. اونقدر حالم بد شده بود که حتی نمیتونستم با کسی حرف بزنم تا آروم بشم. ولی شب شد. با اون حال بد رفیقم حال و روزم رو دید. انقدر ازم سوال کرد که مجبور شدم ماجرا رو براش تعریف کنم. اما همش اونم میگفت تو داری اشتباه میکنی، برات سوء تفاهم شده. بهش گفتم یه چند روز به هم مرخصی میدی؟ اگه امکانش هست ماشینتم به هم بده. رفیقم گفت باشه. البته داداش رفیقم وکیل بود. گفت میخوای جریان رو با داداشم در میون بذارم تا کمکمون کنه و بگه چه کاری درسته که همون کار رو انجام بدی که خدای نکرده دست به کار اشتباهی نزنی؟ اولش بهش گفتم نه نمیخواد، لازم نیست، ولی بعدش قبول کردم. اونم رفت و همه ماجرا رو برای برادرش تعریف کرد. منم رفتم و باهاش کلی حرف زدم. چند تا راهکار بهم داد. فردای اون روز به سمیه گفتم که امشب دیر میام خونه. برای رفیقم کلی بار رسیده که باید همه رو شبونه جابجا کنیم. از بعد از ظهر کلی سرمون شلوغه تا آخر شب. اگه زنگ زدی و دیدی جواب ندادم نگران نشی. سمیه‌ام در جوابم گفت عیبی نداره، نگران نباش، زنگ نمیزنم. ما امروز تو سالن چند تا عروس داریم. منم تا دیر وقت اونجا کار دارم. اگر تو هم زنگ زدی و من جواب ندادم تو هم نگران نشی. سرمون خیلی شلوغه، دستم بنده و نمیتونم جواب تلفن بدم. حرفمون که تموم شد، وقتی که خیالش راحت شد که من سر کارم، هر دو گوشی رو قطع کردیم. ماشین رو برداشتم و رفتم سمت خونه. وقتی که رسیدم سر کوچمون
ماشین رو پشت یه درخت بزرگ پارک کردم طوری که ماشین دیده نشه. سمیه هنوز تو خونه بود چون ماشین هنوز جلوی در پارکینگ خونه‌مون بود. این یعنی سمیه به من دروغ گفته بود و از خونه بیرون نرفته بود. با اینکه سمیه گفته بود که بهش زنگ نزنم، اما من طاقت نیاوردم و شروع کردم به زنگ زدن. تو دلم دعا میکردم که گوشیشو جواب بده، اما سمیه جوابمو نمیداد. حسابی استرس گرفته بودم. دست و پاهام میلرزید. دلم نمیخواست که با زندگیمون این نامردی رو کرده باشه. قلبم تون تون میزد. همش چشام به پنجره واحدمون خوش شده بود. بعد از 40 دقیقه‌ای که گذشت دیگه طاقت نیاوردم. از ماشین پیاده شدم که برم سمت در آپارتمان، اما یاد حرفای وکیل افتادم که گفت بیگدار به آب نزنی و تنهایی وارد خونه بشی. اگرم خواستی وارد بشی اول با مأمور هماهنگ کن. بعد از رفتن به خونه اگه چیز خاصی دیدی میتونی با یه زنگ مأمورا اونا رو بکشی بالا. من قبل از رفتن به آپارتمانمون به یکی از دوستام که خودش مأمور بود زنگ زدم و هماهنگ کردم. بهش گفتم که تو شک هستم، نمیدونم که شکم درسته یا نه. اونم گفت ما میایم نزدیک خونت میمونیم، تو برو بالا. اگر درست حد زده باشی فقط کافیه گوشیتو روشن نگه داری تا از صدای حرفت ما وارد عمل بشیم. منم وقتی که مامورا رسیدن با هماهنگی مامورا گوشیمو روشن کردم و وارد آپارتمان شدم. از پله ها بالا رفتم. دست و پاهام میلرزید. نمیدونستم چه چیزی در انتظارمه، اما میدونستم که یه چیزی هست. وقتی که در واحدمون رو باز کردم صدای سمیه با یه مرد غریبه که سن و سال زیادی هم نداشت روی تخت خوابم رو شنیدم. در اتاق خوابم رو سریع قفل کردم. از طرفی بچه ها اومدن بالا و هر دوتاشون رو با هم گرفتن. سمیه فقط میگفت غلط کردم، تو رو خدا منو ببخش. اما من اصلا نمیتونستم به صورتش نگاه کنم. حتی قدرت حرف زدن نداشتم. لال شده بودم. فقط وقتی که از کنارم رد میشد به صورتش تف انداختم و رومو ازش برگردوندم. دوستم گفت آروم باش، بقیه‌شو دیگه بسپار به ما. وقتی که بردنش دیوونه شده بودم. هر چیزی که دم دستم بود و شکستم، اما آروم نمی شدم. گوشیمو گرفتم و به خانواده زنگ زدم. بعدم کل جریانو براشون تعریف کردم، اما اونام اصلا حرفامو باور نمی کردن. بعد از 2-3 ساعت منم پشت سرشون راهی شدم. اونجا هر چقدر به هم التماس کرد که ببخشمش و نذارم که آبروش بره، اما گوشم دیگه چیزی رو نمیشنید. فقط به خودم میگفتم چرا؟ مگه من چیکار کردم که زندگیم اینجوری شد؟ من که همه تلاشم رو برای راضی کردنش میکردم. من که چیزی تو زندگیش کم نذاشته بودم. چرا زندگیمون رو نابود کرد؟ ولی به جوابی نمیرسیدم. وقتی که رفتم پیش قاضی به قاضی گفتم من نمیتونم از حقم بگذرم. شما هر حکمی رو بدید من قبول میکنم. وقتی که خانواده‌اش اومدن و با چشم خودشون از نزدیک همه چیزو دیدن ازم کلی عذرخواهی کردن. به دخترشونم کلی بد و بیراه گفتن که آبروشون رو برده. همونجا به خاطر آبروی پدرش و اشکای مادرش دلم به رحم اومد و به قاضی گفتم من رضایت میدم. بعد از اونم دادخواست طلاقم رو وکیلم به دادگاه ارائه کرد و من از سمیه جدا شدم. اما حالا از این قضیه چند سالیه که میگذره و من دیگه نمیتونم به هیچ زنی تو زندگیم اعتماد کنم. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خداوند می سپارم.